فصل 4. واژگان. کتاب فروشی، لباس فروشی، جواهر فروشی، خیاطی، کفاشی، نجاری، عکاسی، آرایشگاه، پمپ بنزین، مسجد، مطب، داروخانه، مشتری، سبزی، جعفری، نعنا، تره، اسفناج، تربچه، هویج، سیر، کدو، کلم، بادنجان، بو، خوشبو، عطر، ادوکلون، بند کفش، کار، سخت، مشکل، آسان، تیغ، تیز، کند، خون، انگشت، دندان، سماور، قابلمه، حیات، حمام، دستشویی، خانواده، برق، سائقه، زمین، زمین لرزه، زلزله، سیل، چهارراه، پیاده رو، باریک، پهن، ساحل، کشتی، سفر، مشغول، شلوغ، خلوت، خواب، بیدار، بمباران، بیرحم، بیچاره، فقیر، درست، غلط، عجله، بقیه، مواظب، مطمئن، مجبور، باید، اگر، ممکن، امکان، آینده، بریده، پخته، پوشیده، هر جا، هر کجا، هر موقع، هر وقت، هر قدر، هر چه، هرچه زودتر، یک خورده، چون، فعلا، نسبتاً، جز، بجز، و جز آن، و غیره، توانستن، پختن، ریختن، بریدن، پوشیدن، بستن، زدن، حرف زدن، کردن. درس 10. حال التزامی. بروم،
برم. بدهی. بدی. بیاید. بیاد. بیاوریم. بیاریم. اگر نروم. نباید بروی. نیاید. نیاوریم. تمرین 42. بشنوید و تکرار کنید. توانستن، پختن، کردن. مینو میتواند غذاهای خوب بپزد. شما نمیتوانید این کار را بکنید. این کار را باید بکنند. خواهش میکنم این کار را نکنید. شما هرچه خواهش بکنید من این کار رو می کنم. دست شما درد نکند. امیدوارم بتوانم یک کاری برایتان بکنم. کار سختی بود. هرچه کوشش کردم نتوانستم بکنم. تو مجبور نبودی آن کار را بکنی. من بلدم آشپزی بکنم. آنها بلد نیستند غذای هندی بپزند. شما چه چیزهایی بلدید بپزید؟ کلید تمرین 43. 1. میخواهم نامه‌ای به برادر زنم بنویسم. 2. او نمیداند به کجا برود. 3. نمیدانم به کجا میروم. 4. باید مقاله را بنویسید. 5. هر جا بخواهید می توانید بروید. 6. ما هر وقت بخواهیم می توانیم دکتر را ببینیم. 7. آنها هرچه بخواهند می توانند بخورند. 8. هر کدام را بخواهی به تو می دهم. 9. هر کس را بخواهید می توانید ببینید. 10. اگر بخواهد می تواند روی آن صندلی نزدیک پنجره بنشیند. کلید تمرین 44. 1. هوا بد است. مجبورم بروم. 2. او شاید بتواند کاری برایتان بکند. 3. بچه‌ها هر روز به جز جمعه باید به مدرسه بروند. 4. ممکن است پدر زنم امشب از سفر بیاید. 5. شما نباید زیاد اینجا بمانید. 6. قیمت این پالتو زیاده. من نمیتونم اون رو بخرم. 7. امیدوارم مینو خانوم رو توی مهمونی ببینم. 8.
امکان دارد دریا طوفانی بشود. ما باید هرچه زودتر به ساحل برسیم. 9. چه کاری میتونم براش بکنم؟ 10. چی میخواین براتون بیارن؟ بودن، داشتن. من باشم، تو باشی، او باشد. ما باشیم، شما باشید، آنها باشند، تو باش، شما باشید، من داشته باشم، تو داشته باشی، او داشته باشد. ما داشته باشیم، شما داشته باشید، آنها داشته باشند. تو داشته باش، شما داشته باشید، نباش، نباشد، نداشته باشیم. نداشته باشند. تمرین 45. بشنوید و تکرار کنید. تو در خانه باش تا من بیایم. شما باید سر ساعت 8 صبح سر کارتان باشید. من باید از 8 صبح تا 4 بعد از ظهر سر کار باشم. امکان دارد یک نفر پاسبان سر 4 راه باشد. ممکن است حرف شما درست نباشد. شاید کارش غلط باشد. فعلا این یک خرده پول را داشته باش، هفته آینده بقیه‌اش را به تو میدهم. ممکنه هیچی جز نون و یه خورده پنیر نداشته باشه. شاید این کتاب را داشته باشم و شاید هم نداشته باشم. درست نمیدانم. باید این کتاب را داشته باشد ولی مطمئن نیستم. امکان دارد هیچ کس جز او در خانه نباشد. کلید تمرین 46. 1. می توانم فردا شما را ببینم؟ آیا می توانم فردا شما را ببینم؟ 2. ممکن است کنار شما بنشینم؟ 2. آیا ممکن است کنار شما بنشینم؟ 3. او می تواند با دوستش برود؟ 3. آیا او می تواند با دوستش برود؟ 4. من میتونم یه خورده از این کیک بخورم؟ 5. میتونم یه چیزی بهش بگم؟ 6. آیا ما مجبوریم در خانه باشیم؟ 6. ما مجبوریم در خانه باشیم؟ 7. امیدوارم هیچ کس به جز شما را نبینم. 8. امیدوارم خبرهای خوبی برای ما داشته باشید. 9. شما نباید هیچ چیز
به جز اسفناج پخته بخورید. 10. برو یک استکان چایی برای من بیاور. 11. بیا کنار من بنشین. 12. برو یه خورده شیر بهش بده. 13. شما مجبور نیستید سر این میز بنشینید. 14. شاید یه کمی پول بهش بدم ولی فعلا مطمئن نیستم. 15. شاید یه خورده پول بهش بدم ولی فعلا مطمئن نیستم. 15. فیلم جالب است. باید آن را ببینید. درس 11. گذشته ناتمام. من داشتم میرفتم. تو داشتی میرفتی. او داشت میرفت. ما داشتیم میرفتیم. شما داشتید میرفتید. شما داشتین میرفتین. آنها داشتند میرفتند. آنها داشتن میرفتن. من نمیرفتم. نمیرفتی. نمیرفت. نمیرفتیم. نمیرفتید. نمیرفتند. تمرین 47. بشنوید و تکرار کنید. ریختن. بریدن. داشتم خربزه را می بریدم. انگشتم را بریدم. داشتم خربزه را می بریدم که انگشتم را بریدم. از انگشتم خون داشت می آمد که دکتر رسید. شما داشتید هندوانه می بریدید که کارد دستتان را برید. تو داشتی هویج می خوردی که دندانت شکست. وقتی که سیل آمد آنها چه کار داشتند می کردند؟ وقتی که زمین لرزه آمد شما مشغول چه کاری بودید؟ داشتم از قابلمه توی بشقاب آش می ریختم که روی پایم ریخت. وقتی که فریده چای می ریخت شما داشتید توی سماور آب می ریختید. وقتی که من نامه می نوشتم آنها کتاب می خواندند. وقتی که من مشغول نوشتن بودم آنها مشغول خواندن بودند. کلید تمرین 48. 1. من داشتم می بریدم. 2. تو داشتی می ریختی. 3. او داشت می برید. 4. ما داشتیم می ریختیم. 5. شما داشتید می بریدید. 6. آنها داشتند می ریختند. 7. شما داشتید قهوه توی فنجان می ریختید. 8. قهوه داشت می ریخت روی زمین. 9.
لطفاً یک چایی برای من بریزید. 10. متاسفم، نمیتوانم چایی بریزم چون انگشتم بریده است. 11. مواظب باشید، این تیغ خیلی تیز است، ممکن است دستتان را ببرید. 12. این کارد کند هیچ چیز را نمی برد. کلید تمرین 49. شما مشغول چه کاری بودید؟ چه کار می کردید؟ چه کار داشتید می کردید؟ من مشغول خرید بودم. خرید می کردم. داشتم خرید می کردم. وقتی که قطار به ایستگاه رسید شما مشغول چه کاری بودید؟ وقتی که قطار آمد من مشغول شستن دستهایم بودم. وقتی که زلزله آمد بچه ها چه کار می کردند؟ بچه ها در حیاط مشغول بازی بودند. وقتی که صاعقه آمد خانومتان چه کار می کرد؟ او در آشپزخانه مشغول آشپزی بود. مریم مشغول چه کاری بود که دستش را برید؟ او داشت با کارد بازی می کرد. او با کارد داشت بازی می کرد. موقعی که برق رفت شوهرتان چه کار می کرد؟ موقعی که برق رفت شوهرم در حمام بود. موقعی که هواپیما به زمین نشست تو چه کار می کردی؟ وقتی که هواپیما نشست من تو دستشویی بودم. موقعی که دسفول بمباران شد شما خواب بودید یا بیدار؟ همه مردم خواب بودند. وقتی که کشتی به ساحل رسید هوا چطور بود و شما چه کار می کردید؟ هوا آفتابی بود و من مشغول حرف زدن با دوستم بودم. هوا آفتابی بود و من با دوستم مشغول حرف زدن بودم. موقعی که بیمار بیهوش شد دکتر مشغول چه کاری بود؟ دکتر با پرستار حرف میزد. موقعی که آب داغ روی پایش ریخت شما چه کار کردید؟ آب سرد روی پایش ریختم. کلید تمرین 49. شما مشغول چه کاری بودید؟ چه کار می کردید؟ چه کار داشتید می کردید؟ من مشغول خرید بودم. خرید می کردم. داشتم خرید می کردم. وقتی که قطار به ایستگاه رسید شما مشغول چه کاری بودید؟ وقتی که قطار آمد من مشغول شستن دستهایم بودم. وقتی که زلزله آمد بچه ها چه کار می کردند؟ بچه ها در حیاط مشغول بازی بودند. وقتی که صاعقه آمد خانومتان چه کار می کرد؟
او در آشپزخانه مشغول آشپزی بود. مریم مشغول چه کاری بود که دستش را برید؟